خوندی؟ این کلا داستانش تو شمال اتفاق میفته. به نظر من خیلی جالبه. یه ذرم تم چیز داره، مثلا جنایی که نه، ولی خب باحال دیگه. به نظر من اینو اگر که نخوندین بخونید. این برای تو مناسبه. من میزان چایی که من میخورم. آره روز 10 تا از این به نظرم بست. چند پول؟ 210,000. خوبه نسبت به حجمی که داره. بس سبک هم هست با توجه به اندازش. اون خیلی سنگین بود. چه رنگایی داره؟ این سادهش فقط نارنجی داره. سلام. من کیمیا. من سارا. خوش اومدین به انجمن زیر شیربونی. ما امروز پلنمون این بودش که بریم شهر کتاب برای شما فیلم بگیریم، یه سری کتاب معرفی بکنیم، کلا بگردیم، کافش بریم و اینا. ولی خب به یه سری دلایل که جلوتر توضیح میدیم نشد. آره واسه همین گفتیم همین اول کاری بگیم چرا انقدر رسمی نشستیم و از اون لباسای بیرون تیشرت اپیزود قبل رسیدیم به این تیپ یه دفعه‌ای. آره چون قرار بود که ضبط امروز بیرون باشه، حاضر شدیم لباسا رو پوشیدیم و رفتیم اونجا. کنسل شد. الان تعریف می‌کنیم چرا. برگشتیم خونه و اینجوری بودیم که همینجا میگیریم. مثلا ما امروز کلی برنامه ریخته بودیم، رفتیم شروع کردیم و اومدن بهمون تذکر دادن، گفتن که نمیشه فیلم بگیرین، گفتن که مثلا این کار اوکی نیستش. ما با چند تا کتاب فروشی دیگه هم تماس گرفتیم و مثل این که خب یه قانون کلی. آره حالا میتونیم درک کنیم قانون رو ها، اوکی، ولی اگه یه ذره به نظر بی حال میایم کم کم اوکی میشیم، به خاطر اینه که خب ما زنگ زدیم قبلش پرسیدیم، چون این حدسو میزدیم که ممکنه اجازه ندن که مثلا اونجا فیلم بگیریم. سارا زنگ زد پرسید، حضوری رفتم. زنگ چیه؟ حضوری رفتم. آره دیگه گفت پیام دادم صحبت کردی. آره پا شد رفتش اون شعبه شهر کتابی که قصد داشتیم فیلم بگیریم و پرسیده بود که ما می‌خوایم این کار کنیم اوکی هست یا نه، و گفتن که آره مشکلی نیستش. برای همین خب ما برنامه‌ریزی کردیم، حاضر شدیم رفتیم تو این گرما و وسط فیلم برداری گفتن که نمیشه این کار کنیم. که ما گفتیم که از قبل صحبت کردیم، اجازه گرفتیم، گفتن که نه، مثل اینکه اون کسی که بهمون جواب داده در جریان مقررات نبوده. If I was a girl in a book, this would all be so easy. 4 تا کتاب انتخاب کردیم، نفری 2 تا. اونا رو معرفی میکنیم و راجبشون صحبت میکنیم. من شروع کنم. آره کدوم اول میگی؟ دختر تحصیل کرده. خب نشونش بدم. من از انتشارات نیلوفر این کتابو خوندم، نمیدونم انتشارات دیگه چاپش کرده یا نه، ولی از ترجمهش خیلی راضی بودم، خیلی اوکی بود. و حالا انتشارات نیلوفر خیلی خوب پیش میره. آره خیلی خوبه به نظر من. انتخابش خیلی واقعا ترجمه‌هاش هم واقعا خوبه دیگه. آره من موافقم. خب برم بگم دیگه. آره اوکی. این کتاب 132 هفته جزو پرفروشا بوده. خیلی کسا اینو مثلا ریکامند کردن و آره مثلا بیل گیتس یکی از آدماییه که این کتابو خیلی پیشنهاد میکنه برای خوندن. و حالا من یه خلاصه ایشو میگم و سعی میکنم، البته
خیلی اونطوری نیستش که اسپویلی باشه، یه جورایی روایته و خب حتی اگه تهش هم بدونی دوست داری که بخونیش، چون مهم اون روایت و اون اتفاقایی که میفته. آره و بر اساس داستانه بر اساس داستان واقعی هم هستش. کتاب راجع به یه دختریه به اسم تارا وستوور. تارا وستوور توی یه خانواده مورمن به دنیا میاد. مورمنا یه جور کالت یا یه جور مذهب هستن، بیشتر تو آمریکا هن و یه سری اعتقادات خاص دارن دیگه. مثلا به سیستم پزشکی هیچ اعتقادی ندارن، اینجوری هن که اگر که یه بیماری برشون پیش بیاد درمانای خانگی و اینا رو استفاده میکنن. آره برای بچه‌هاشون شناسنامه نمیگیرن اغلب، کلا هیچ ارتباطی با دولت و اینا ندارن، دولت رو یه جور شیطان میدونن، تکنولوژی رو قبول ندارن، اصلا ارتباط نمیگیرن باهاش. دیگه این که بچه‌هاشون رو مدرسه نمیفرستن، خودشون بهشون درس یاد میدن، کلی آذوقه و اینا جمع آوری میکنن که مثلا حالا یه اعتقادی دارن که روز قیامت میادش و اینا تنها آدمایی هستن که باقی میمونن. خلاصه یه سری اعتقادات خیلی خاصی دارن، آخر زمانی. آره دقیقا. حالا این کتاب کلا به دلیل اون محدودیت‌ها و اون اتفاقایی که توش میفته من فکر می‌کنم برای ماها خیلی قابل لمس باشه و بیشتر میتونیم با فضاش میتونیم باهاش ارتباط بگیریم. البته خب اینا به نظرم خیلی سخت و سخت‌ترن، ولی خب بالاخره خیلی فضاش دور نیست. میتونی حداقل درکش بکنی. خلاصه تارا وستوور توی یه همچین خانواده‌ای به دنیا میاد. خانواده‌شون هم تقریبا میشه گفت پرجمعیت بوده، کلی خواهر برادر داشته و خب اولای زندگیش همه چی براش بدیهی بوده دیگه، کلا اینجوری دیده زندگی رو، پذیرفته بوده. آره یه جورایی. بعد شروع میکنه خودآموزی. یه سری کتابا بالاخره داشتن دیگه، کتابای ریاضی و علوم و اینجور چیزا. شروع میکنه خودش خوندن و خیلی جذب میشه و از این حرفا، تا اینکه یکی از برادراش که حالا یه ذره نسبت به بقیه فرق داشته بهش توصیه میکنه که بیا توی آزمون شبیه کنکور شرکت کن که مثلا بتونی واسه دانشگاه درخواست بدی. تارا هم قبول میکنه و این کار رو میکنه و اتفاقا قبول میشه و میره دانشگاه. وقتی که میره دانشگاه میگم کلا این روایت خیلی جالبه، اینکه این آدم انقدر تلاش میکنه، خودش رو پای خودش وای میسه. خب خیلی هم برادرها و پدرش باش مخالفت میکردن، حتی مادرش اصلا این چیزا رو قبول نداشتن. درس چی؟ اونم یه دختر بخواد درس بخونه نمیتونسته بره. آره فکر کن حالا دانشگاه. خب خیلیه دیگه. ولی خب اون هی ادامه میده و وقتی وارد دانشگاه میشه انقدر خوب بوده و انقدر تلاش میکنه که حتی واسه دکتراش بورسیه میگیره از کمبریج بورسیه میگیره. بعد حالا تو همین دانشگاه هم خیلی اتفاقا براش میفته، چون اصلا یه سری چیزای بدیهی رو مثلا نمیدونسته. بعد مثلا نمیتونسته با همکلاسیش خیلی ارتباط بگیره. بعد حالا رابطه های مختلفی رو تجربه میکنه توی طول کتاب که همشو توضیح داده. خانواده‌اش هم قطع ارتباط میکنه، یعنی خب آره اونا نمیخواستن ببیننش. بعد مثلا برادرش حتی وقتی که از دانشگاه برمیگرده خونه، حالا به خاطر لباسی که پوشیده بوده و اینا مثلا کتکش میزنه و مثلا میگه که آره دقیقاً جمله‌اش حالا تو خود کتابم هستش اینه که مثلا شبیه بشه لباس پوشیدی، بعد مثلا میگیره میزنتش. و خب مثلا حالا پدرش خیلی عقاید عجیب غریب داشته و اینا، تا اینکه تارا دوست داره که برگرده به خانواده‌اش، ولی اون فضا براش خیلی قابل تحمل میشه. وقتی همچین چیزی رو تجربه کرده دیگه برگشت خیلی سخته. آره ولی اون فضا براش کاملا غیر قابل تحمل میشه و اینطوریه که خب بین این دو مسیر دیگه این که حالا مثلا بره جلو و اون علم و تحصیل و اینا رو ادامه بده اون رو انتخاب میکنه. در کل روایت داستان خیلی جذابه، خیلی تاثیرگذاره. یعنی از این کتابای انگیزشی اینا نیستش و تو میدونی که این زندگی واقعی یه آدمه. همین این خیلیه فرق داره. موقع خوندنش یادت میفته که
این اتفاق واقعا افتاده. آره و خب وقتی یه همچین یعنی آدم وقتی می‌بینه که برای من همیشه اینجور چیزا اینطوری تاثیرگذار بوده که خب انگاری آدم موجودی به اسم آدم پر از پتانسیله و واقعا انگار خیلی چیزا رو میتونه در وجودش قرار داده شده که بهش برسه و خب سخته، ولی این سختیه رو خیلی قشنگ دست و پنجه باش نرم میکنه. آدم خیلی میتونه همزاد پنداری بکنه، متنش هم خیلی راحت و روونه. واقعا جزء برنامه‌های به نظرم درسی باید بذارنش که مثلا همه تو دبیرستان این کتابو بخونن. اینقدر من به این کتاب ارق دارم. چیز دیگه نمیخوای بهش اضافه کنی؟ نه، فقط میگم امیدوارم که بخونی، لذت ببرین و واقعا هر لحظهش یه جور زندگی و خیلی دوست دارم فیلمش ساخته شد. نمیدونم چرا تا الان ساخته نشده. گفتی کتاب بر 2011 2018 و واقعا امیدوارم که فیلمش هم بسازه. امیدوارم. اوکی، بریم کتاب بعدی. بفرمایید شما بگید. من بگم؟ راست اجازه بدین آب بخورم. بفرمایید. من میخوام اول این کتاب عزیزم رو بگم، تصویر دوریان گری، که ما اینجا متاسفانه الان نسخه کاملش رو نداریم. اینو فعلا گذاشتیم که بهتون نشون بدیم. میدونین که این مجموعه ها یه مقدار خلاصه شده ترن و برای حالا مثلا سن کمترن دیگه، نوجوان و اینا. آره یه ذره سانسوراشون نسبت به ورژن‌های دیگه بیشتره و خلاصه میگم دیگه. خیلی سال از اولین باری که خوندمش گذشته، مال سال 94 و تو این مدت چند بار خوندمش. برای همین میخوام امروز راجع به این صحبت کنم و وقتی که سارا گفت میخوایم 2 تا کتاب هر کدوم انتخاب کنیم و خیلی کوتاه بگیم، من چون میدونستم که نمیتونم کم صحبت کنم راجع به این کتاب، گفتم که خب اگه میشه تو 2 تا بگو، من یه دونه بگم ولی بیشتر بگم. برای همین حالا اگه وقت شد یه کتاب دیگه هم که یه کتاب کوچولوییه یا در راجع به اونم صحبت میکنم، فقط معرفیش میکنم، ولی میخوام که یکم بیشتر در مورد این کتاب صحبت کنم. این کتاب مال چه سالیه؟ خودش سال 1989 فکر میکنم. 900 یا 800؟ 1800 1900 که نویسندش فوت میکنه. 1800 از جزء کلاسیک‌ها. آره دیگه، آره دقیقاً. خب بفهم شروع کنم. بله. اول از همه یه چیزی بگم، این کتاب 4 سال پیش، یعنی بعد از 130 سال از بعد از انتشارش، نسخه سانسور نشدهش منتشر شد. چون که تعریف میکنم که چه اتفاقاتی افتاد اون اول که این کتاب منتشر شد. اتفاقاتی که افتاد و اینا باعث شدش که نویسنده بیاد یه سری تغییرات بده و با یه سری سانسور منتشرش کنه. حالا بعد از 130 سال اون نسخه دست نویسه و نسخه اصلی منتشر شده. به شما ارزش داره. و آره حالا خیلی ها مثلا این نظر دارن که اینجوری نیست که اون نسخه بهتری باشه. میگن که کنار این باید باشه. یعنی اول اینو بخونی بعد بریم مثلا اونو مقایسه کنی. حالا من تصمیمی که گرفتم اینه که اون تیکه های حذف شده و تغییر داده شده رو بگم. این قطعا خیلی جذاب خواهد بود، مثلا اگه کتاب خونده باشین. در همین اول این بخش معرفی داریم، تهش اونم بهتون میگم. یه ذره از خود نویسنده بگم. نویسنده کتاب اسکار وایلد و خیلی تو خانواده فرهیخته‌ای به دنیا اومده. باباش چشم پزشک مخصوص ملکه بوده. مامانش هم مترجم و شاعر بوده. بعد آره تو همچین خانواده‌ای به دنیا اومده. چیزی که هست اینه که توی فقر و فلاکت توی یه هتل تو پاریس فوت میکنه. تو سن کم، توی 46 سالگی بر اثر بیماری. خیلی آثار زیادی داره ولی تنها رمانش این کتابه. شعر بقیه؟ نمایشنامه و کتابای کوتاهه. داستان کوتاه. و چیزی که بود این بودش که وقتی که این کتاب اومد تو اون زمان خودش خیلی جنجال به پا کرد و همه گفتن که این یک کتاب شیطانیه. برای همین نویسندش باید به خاطر عقاید شیطانی که داره و ترویج همجنسگرایی بره زندان و 2 سال میندازنش زندان
حالا خیلی وارد جزئیات زندگیش نمیشم، ولی هستن کسایی که نظرشون اینه که این کتاب ممکنه یه مقدار آره سرگذشتش یعنی در اصل باشه، تا یه جاهاییش واقعا این سری شباهت ها پیدا کردن. این از خود نویسنده خلاصه که یه همچین برخوردی با این داستان شده بود، هرچند که الان نظر کاملا مخالف، اتفاقا خیلی این کتاب اخلاقی میدونن و آره به خاطر همین واکنش دیگه تو اون زمانه خیلی گارد هست حالا بعدش. آره و خیلی از نویسنده ها اینو میگن که واقعا این آدم جلوتر از زمانش بود و داستانو که بگم قشنگ میبینی که چقدر فکرش جلوتر بوده. آره به خاطر این برخوردی که شد و این واکنش اون تغییراتو داد و حالا عوض کرد یه سری جاها رو، یه سری چیزای دیگه بهش اضافه کرد. چیزایی که اضافه کرد خیلی چیزای خوبی هن. در همین میگن این نسخه رو بخونید و تو مثلا کنارش داشته باشین. خب برم دیگه سراغ خود کتاب. تصویر دوریان گری راجع به یک جوونی به اسم دوریان گریه که یه زیبایی فوق‌العاده‌ای داره. اینو از مادرش به ارث برده که مادرش هم هنگام تولدش فوت کرده. بعد با پدر بزرگ اشرافیش زندگی میکنه، ولی پدر بزرگ خیلی علاقه بهش نداره، هیچ محبتی بهش نمیکنه. پدر بزرگش که فوت میکنه یه ثروت عظیمی بهش میرسه و این صحبت ها و این خود شخصیته. 3 شخصیت داریم، 2 دیگه، یه لورد هنریه و بازیل که یک نقاشه که این 3 مثلا گفتگوهاشون و حالا روایت اتفاقاتی که برشون میفته. میشه یه لحظه کتابو بله بفرمایید. آره شروع داستان اینجوریه که خب بازیل میخواد که یک تصویری از دوریان بکشه، یه هنرمند خیلی مشهور و معروفه و خب به دوریان هم خیلی علاقه‌مند شده. سریع گرفتی ها، این مال بخش بعدی بود که میخواستم تغییراتو بگم، ولی آره علاقهش بهش خیلی فراتر از مرزها بوده. دوستی ساده ما غیر معمولی شد. رشته افکارم گسست. بازیل آره تصمیم میگیره که مثلا نقاشی دوریان رو بکشه و به خاطر این علاقه و حساسیتی که بهش داشته مثلا دوریان رو به کسی معرفی نکرده بوده، نقاشی رو به کسی نشون نمیداده و یه روز لورد هنری مثلا اومده بوده پیشش و اینا میگه مثلا داستان چیه و ما میخوایم ببینیمش و اینا. شانس همون روز دوریان همون موقع میاد که مثلا برن رو ادامه کار نقاشی و اینا و لورد هنری میگه دیگه مجبوری که مثلا برن نشونش بدیم. و اینجا شروع آشنایی ایناست. لورد هنری شخصیتیه که خیلی‌ها نماد شیطان میدوننش توی این داستان. لورد هنری هم از دوریان نه ولی خیلی عقاید خاصی من بعید میدونم، خیلی رک و بی‌پرده صحبت میکنه و اون اوایل مثلا وقتی یه نظری میگه دوریان اینجوریه که من موافق نیستم یا مثلا من خیلی سخته برام پذیرفتن این چیز، ولی نمیدونم چرا انقدر تو رو مثلا دوست دارن. وقتی اینقدر حرف میزنی روم تاثیر میذاره. دوریان به لورد هنری چیز. آره ولی نه از اون نظر نه دیگه. حالا یه چیز گفتم همه چیو نبرد تو اون خط. آره و لورد هنری هم بهش میگه آره تو تا ابد این حس رو به من داری، به خاطر اینکه من میام اون چیزایی که تو ذهنت ممنوع است و نمیتونی حتی به انجام دادنشون فکر کنی، من میام به زبون میارم و مثلا خیلی ایده ها رو لورد هنریه که میندازه توی سر دوریان. و توی بخشی میخوام اتفاقا از نظر روانشناختی هم یه سری بررسی بکنم اینا رو، چون که اومده 3 شخصیتی که فروید توی نظریش مطرح کرده رو نویسنده تو کتاب آورده. دوریان منه، لورد هنری نهاده و بازیل نقش فرامنو داره. من یه توضیح بدم راجع به این 3 آره الان بگو، حالا فوقش الان میگیم این داستان. آره فروید میاد ساختار شخصیت رو به 3 قسمت تقسیم میکنه: من، فرامن و نهاد اونجاییه که تمام غرایز و لذت ها و اینا ازش سرچشمه میگیره، دنبال اینه که سریع به اون مسائل برسه، اصلا اخلاق و اینا رو در نظر نمیگیره، منطق و قانون هیچ نقشی نداره تو نهاد. دقیقاً. فرامن یا سوپر ایگو
اون قسمت از شخصیته که حالا از جامعه و خانواده و اینا به ما میرسه. اون قسمتیه که حالا مقررات و اخلاق و اینا رو رعایت میکنه و خیلی سختگیره. من اینجا مدیر شخصیته که میاد بر اساس اصل واقعیت میخواد عمل بکنه. یه جورایی میخواد هم فرامن رو راضی بکنه هم نهاد و یه جور رابطه بین این دوتا دیگه. دقیقاً. و این نقش مدیر رو که گفتی خوب گفتی، چون دوریان اون اوایل واقعا اینجوریه. بازیل به عنوان وجدانش هی میخواد بهش بگه که این کار مثلا اخلاقی نیست، این کار درسته یا درست نیست، و لورد هنری از این ور داره یه سری ایده ها و اینا رو که مثلا روی بیشتر مثلا شهوت و لذت و ایناست بندازه تو سرش، و دوریان این وسط مونده و بین این دو تا قطب داره کشیده میشه و حالا تصمیمی که میگیره در انتها. خیلی باحال. آره این هم یه چیزی بودش که میشد بررسیش کرد. خیلی مقاله راجبش نوشتن که اومدن نظریه. آره سال 2009 ساخته شده فیلمش. خوبه فیلمش؟ خوبه آره، یه سری تفاوتا داره ولی خوبه. آره خوبه. همیشه فیلم متفاوته دیگه. آره دیگه همیشه این موضوع هستش. حالا اینو خواستم من در انتها بگم، ولی اگه اهل کتاب‌های صوتی هستین یا مثلا وقتتون کمتره میخواین حالا تو مسیر که هستین و اینا کتابو بشنوین، آقای آرمان سلطانزاده این کتابو ورژن صوتیشو خوندن و منتشر کردن توی کتابراه اگه اشتباه نکنم، و خب دیگه از ایشون تعریف کردن نیاز نیست. فوق‌العاده است این نسخه صوتی، بر همه میتونین از اونم نهایت لذت رو ببرید. پس دیگه یه جورایی همیشه تمام دیگه. کتابش هست، کتاب صوتیش هست، قطعا تو تاقچه و اینا هم هست، ای بوکش، فیلمش هم که هست دیگه. یعنی هر سنی هم میتونه بخونتش دیگه. حالا اگه سنتون کمتره که این نسخه ورژن رو داشته باشید، مال افقه. آره و غیر از اونم که نسخه کاملش هست دیگه. اگر هم که زبانتون خوبه کتابای زبان اصلی میخونین که دیگه چه بهتر، میتونین ورژن زبان اصلی رو بخونید. خیلی هم عالی. حتی 1/5 صحبتام هم نگفتم، اینجوری گفتی خیلی هم عالی، فکر کنم سری تموم شده. ایوا هنوز اول راهیم. واقعا؟ بله همونطور کتاب بعدی رو نگو دیگه. آره من میخوام بخونمش. بمونه پیشت. نه الان همین الان. صدات مانع خواندن. خب تو ورقی بزن من ادامه صحبت هم بگم. لورد هنری رو میگم خیلی نماد شیطان میدونن دیگه، یا حتی اینکه نهاد فرضش میکنن هم خب اینجوری که خیلی دیگه بی منطق و اینا جلو میره، ولی یه جاهایی من خیلی دوستش داشتم و خیلی شخصیت خب تاثیرگذاریه توی داستان و اینا. البته نظری که راجع به خانوما داره رو اصلا موافق نیستم، ولی واقعا یه سری جمله ها گفته که خیلی تو ذهنم مونده. بریم سر ادامه داستان. تا اونجایی گفتم که بازیل داشتش نقاشی دوریان رو میکشید. این تصویر تموم میشه و دوریان وقتی که میبینتش خیلی احساساتی میشه و چیزی که ناراحتش کرده بوده این بوده که این نقاشی چیز جاودانه است دیگه، هنر موندگاره ولی من نه. و یه سری صحبت ها میشه، لورد هنری هم چیزایی میگه و یه دفعه دوریان برمیگرده میگه که کاش میشد که این تصویر پیر بشه ولی من همین شکلی بمونم. Dorian passionately wishes for the picture to age and for him to remain as he is captured. و حالا مثلا بازی میگه که نه اینو نگو، یه سری صحبت‌های اخلاقی باهاش میکنه ولی در کمال تعجب این اتفاق میفته. و وقتی که دوریان اینو متوجه میشه که وقتی که هر کار اشتباهی که میکنه، هر گناهی که مرتکب میشه، اون نقاشی زشت میشه، زشت میشه، پیر میشه تو گذر سالها، ولی دوریان همون شکلی میمونه. و این نقاشی رو توی خونش پنهان کرده بوده، توی اتاق تاریکی گذاشته بوده که حالا توی بخشی تحلیل تابلو و تحلیل حتی اتاق تابلو رو داریم، چون که این که مثلا توی اتاقی گذاشته بوده و تو تاریکی نگهش می‌داشته و حتی روش پارچه می‌کشیده، حتی خودش هم نمی‌خواسته ببینه، ولی بعضی وقتا آخر شبا میرفت تو سراغش، میدونسته تو اون روز چه اشتباهات و چه گناهایی کرده و میرفته که ببینه. مثلا
نقاشی چروک میشد، خط و خطوط میافتاد روش و پیر شدنش و همه اینا. و خب اینو ما داریم توی حتی مباحث دینی دیگه که گناه و فساد به جز روح روی جسمم تاثیر میذاره و اینو خیلی خوب اومده بود نشون داده بود و واسه همین گفتن از زمانش واقعا جلوتر بوده. این یکی از دلایلش بوده. حالا توی این نسخه سانسور شده، چه نسخه سانسور شده زبان اصلی که گفتم 130 سال پیش بوده تا الان حتی، و چه حالا نسخه هایی که ترجمه و سانسور شده تو کشور، ما خیلی چیزی از این فساد و بی‌بناوری دوریان نمیبینیم. آره یه اشاره‌ای داره حالا به و حالا الکل خوردناش و این صحبت ها، بقیه چیزا رو خب نداریم اینجا، ولی همه این اتفاقاتی بوده که میفته دیگه و لورد هنری تو خیلی جا همراهیش میکرده، خیلی جا بهش مثلا ایده رو میداده. آره و بازیل از این ور مثلا میخواسته جلوشو بگیره، دوباره اخلاقیات آره به یادش بیاره و داستان تا جایی پیش میره که دوریان بازیل رو میکشه و بعد از این هم حالا سری اتفاقا میفته و این صحبت ها و ما یه صحنه‌ای داریم که نشون میده حالا وجدان کاملا توی این آدم از بین نرفته بوده. پایان کتاب جاییه که دوریان نقاشی رو پاره میکنه و اون موقع دیگه نقاشی خیلی زشت و کریه و پیر شده بوده و این خیلی جالب بود. تو فضای داستان ابتدای داستان خیلی نویسنده میاد فضا رو توصیف میکنه، همه در و پنجره ها بازن، با قشنگ، هوا تازه است و همه چی خیلی رنگ و لعاب داره، سمت سیاهی و تباهی. آره اینا کم رنگتر و کم رنگتر میشه تا تهش به سیاهی و مرگ میرسه و اتفاقی که میفته در انتها اینه وقتی نقاشی پاره میشه همه چی درست میشه. نه، نقاشی دوباره همون زیبایی اولیه رو که بازیل کشیده بوده داره و جنازه دوریان اون پیر و زشت و این صحبت هست و چاقویی که باش نقاشی رو پاره میکنه همون چاقویی که باش بازیل رو میکشه. آره نه قشنگ پایانش قشنگ. آره سیری که واقعا طی کرد این شخصیت خیلی خوب بود، خیلی تصمیمات و اثراتشون رو نشون داد، تاثیر آدمای زندگی رو نشون میده و کجا؟ آها انگلستان. آره قشنگ لندن 1800 خیلی خوب نشون داده. حتی دوریان یه جای عشق رو تجربه میکنه و این بازی با یک دختری که توی تئاتر کار میکرده، بازیگر تئاتر بوده. بعد خیلی پایان غم انگیزی داره این دختر و خب اونجا هم اونم یکی از تاثیراتیه که خب روی انتخاب‌های و سالهای بعدی دوریان داره. اینو تو اون بخشی که سانسور شده ها رو میگیم اشاره میکنیم. این چی بود؟ کتاب قشنگ انحطاط روح انسان رو نشون میده و اومده جدا از این اتفاقات حالا روح و اینا که خب قابل درک ممکنه نباشه، تاثیراتش رو روی جسم نشون داده. آره و از این نظر مثلا اخلاقی میدوننه، چون وقتی میخونی واقعا خیلی چیزا یاد میگیری و برات قابل درکتر میشه و مثلا خیلی اینو میگن که کاش واقعا اینجوری بود. این اثرها به جای اینکه روی روح بشینه اگه روی جسممون دیده میشد شاید بیشتر تلاش میکردیم برای حفاظت ازش و اونطوری پاک به هر حال نگه داشتنش. من تصویر کتابم دوست دارم. آره این جلدم خیلی جلد فوق‌العاده‌ایه. نایس. و حالا سارا با زبان بدن به من گفتش که اون تحلیل تابلو و اتاق تابلو رو نبگو که خیلی ویدیو طولانی نشه. بعد سارا کتاب دومی هم داره ولی من چایی میخوام راستیتشو راستش من موافقم. یه پایانی بیارم. تابلو رو هم بگو دیگه، حالا تا اینجا اومدی دیگه. اوکی بعدش بذار تموم شه. استراحتی که تو بری رو کتابت. خب ویلکام بک. از اونجایی که این کانال بر پایه صداقت داره میره جلو میخوام من یک چیزی رو بگم. دو تا چیز بگم. یکی این که ما رفتیم چایمون رو خوردیم اومدیم
سوختگیری. آره و من تصمیم گرفتم که اون تحلیلا رو حالا نگم چون خیلی مفصله و خیلی چیزای دیگه هم تا اینجا به هر حال خلاصه کردیم، همینم خیلی طولانی شده. آره. نهایت این که اگر استقبال خیلی خوب بود از این ویدیو و کتاب، یه اپیزود کامل راجع به دوریان گری میریم. اون موقع سارا هم خوندتش، نظرش تغییر کرده چون وقتی آخر داستان شنید. آره بابا میدونم چون به آخرش حال کردی و به هر حال کلاسیک کلا میپسندی. ولی آره نهایت این که یه اپیزود دیگه میگم چون کلی حرف میشه راجع بهش زد. مثلا خیلی معلومه که کلی نماد داره، کلی مثلا کنایه و اینا داره، خیلی میشه تفسیر و تحلیلش خیلی زمینه‌ها. آره دقیقاً تحلیل و تفسیرش زیاده. میریم سراغ همون بخشای سانسور شده و تغییر شده الان. و اینکه اگر نکته دوم که می‌خواستم بگم اینه که اگر دقت کرده باشید الان ما یه تغییر جزئی در دکورمون داشتیم. بله. اونم مربوط به کتاب بعدی که میخوام معرفی کنم. که سارا اینجوری داشت که خیلی زیاد حرف زدی. چرا من اینقدر زیاد حرف نزدم؟ انتقام رو میخوام بگیرم و یه کتاب دومش عوض کرد با یه انتخاب فوق‌العاده کرده. من تمومش میکنم کلاسیک باشه مال منم. آره بریم سراغ کتاب دومتون. گفتم 130 سال بعد از اینکه این کتاب رو انقدر بد دونستن و مثلا خیلی وقیح و مسموم و شیطانی و اینا مثلا تعریفش کردن و نشونش دادن، نظر رو تغییر کرده. حالا بعد این همه سال اومده نسخه اصلیه منتشر شده و مثلا یه سری واژه هایی که تغییر کرده بوده، یکی معشوقه بوده یا کلا کلمه هایی که یه رنگ و بوی فساد و اینا داشتن تغییر کرده بودن. یعنی تو نسخه اصلیه اینا بوده، تو نسخه دست نویسه دیگه و چاپ اولیه. بعد این واکنش ها باعث یه تغییراتی شده، خود نویسنده اومد سانسورش کرده. یه تغییری داده. آره میام یه سری چیزا رو حذف کرده، یه سری چیزا اضافه کرده، اون شده این چیزی که ما تو این 130 سال داشتیم. حالا الان اون تغییرات رو میخوایم ببینیم. آره این تغییراتو که داده وقتی این نسخه رو به سردبیر میده میگه این دیگه چیزیه که همه رو راضی میکنه، سخت‌ترین ذائقه ها هم دیگه با این اوکی خواهند بود. حالا یه سری از این تغییرات که داشته، اصلاحاتی که بوده این بوده که به راستی من تو را با شور عاشقانه‌ای دوست داشتم، بسیار بیش از آنچه مردی باید به دوستش محبت کند. که میدونین کی به کی اینو گفته و تبدیل شده به چی؟ از لحظه‌ای که تو را دیدم شخصیت تو فوق‌العاده ترین تاثیر را بر من گذاشت. یه سری جمله هم حذف شدن که این بوده: من یک جورهایی هیچگاه زنی را دوست نداشتم. به هر که با تو حرف میزند حسادت میکنم. میخواستم تو را یکسر از آن خود کنم. تنها زمانی خوشحال بودم که با تو بودم. این کلا حذف شده. و یه جای دیگه هم که یه سوال شده بوده که آیا سیبیل وین معشوق توست؟ اینو تغییر دادم به اینکه رابطه تو با سیبیل وین چی بوده. اون کلمه معشوق گفتیم اولش دیگه حذف شده بوده. سیبیل همون دختریه که بازیگر تئاتر بوده. دوریان عاشقش میشه و اینا. آره. خانم مرد؟ بله خودکشی کرد. یه بقیه بیشتر کلماتی بودن که حذف شدن، خیلی الان اشاره نشده به اون تغییر متنا. ببین تو 100 سال چقدر تغییر میکنه جامعه. آره واقعا. خب ببین این کتاب یه اثر گوتیکه و جدا از اون مال عصر ویکتوریاست دیگه، گفتیم تو چه سالی بوده و خب کلا هم با باورهای اون زمان خیلی در تضاد بوده یه بخشایی، چه خود نویسنده چه کتاب، چه اصلا از نظر هنرم واقعا میگم متفاوت بوده با زمانش. و بیشتر این کلمه هایی که حذف شده یا حتی تغییر کرده یه چیزی که هست اینه که یا همه به همجنسگرایی اشاره داشتن. به جالب اینجاست که مثلا فساد، انحطاط، تعفن، اینا همه چیزایی بوده که به این نسبت داده می شده، اینا مثلا به این دلیل حذف شده بودن. و یه سری کلمه هایی بودن که تا 2 سال بعدش حتی وارد زبان انگلیسی نشده بودن، اصلا استفاده اصلا نمی شدن. یعنی مثلا
این کلمه ها گفتم وارد زبان نشده بودن، از این نظر که آزادانه استفاده نمیشن تو زندگی خیلی متداول نبود. خیلی چیز نبودن دیگه. اینجا همین چند تا مثالی که آوردیم نظرم کافیه و من میگم انقدر علاقم به این کتاب زیاده، واقعا خیلی تلاش کردم جلو خودم بگیرم خیلی چیزا رو نگم، چون خیلی میشه راجبش صحبت کرد، چه داستان چه نویسنده. یه اپیزود کامل فکر کنم میتونیم راجبش بگیم. آره واقعا، یعنی من داشتم مثلا بهش فکر میکردم چیا رو میخوام بگم، اینجوری خیلی زیاد میشه. ایشالله که خب میگم من یک کتاب به هم میگم، تایم 2 تا کتابو میذارم واسش، ولی حتی تایم 2 تا کتابم به نظرم بیشتر رفت. اشکال نداره، طولانی میشه و اینا، دور هم داریم صحبت میکنیم، خوش میکنه. آره خلاصه که کتاب رو واقعا پیشنهاد میدم. گفتم حتی اگه مثلا اهل کتاب خوندن نیستین خیلی به صورت کاغذی یا وقتشو ندارین یا هر چیزی، کتاب صوتیش هم موجوده، فیلمش هم که ساخته شده و امیدوارم که ازش لذت ببرید. بریم سراغ کتاب دوم سارا. بریم. انتخاب چیه؟ مادام بواری عزیز که آقای مهدی صحابی ترجمه کرده و واقعا ترجمه خوبیه، مال نشر مرکز هم هستش و من از ترجمهش خیلی راضی بودم. یه ترجمه دیگه هم فکر میکنم شده. بله و اشاره بهش نمی‌کنیم، ترجمه خوبی نیست، اینو پیشنهاد آره. و فلوبر نوشته و خب یه شاهکار دیگه. حالا من الان یه ذره خلاصش رو میگم، بعد جلوتر حالا نکته های دیگه شم تحلیل و همه چی. آره. داستان با این شروع میشه که داستان یک زن و شوهر هستش به اسم اما و شارل. اما یه دختر روستاییه ولی خیلی مثلا زندگی شهری و کلا ماجراجویی و هیجان و اینا رو دوست داره. شارل یه پزشک خیلی ساده است، آدم خیلی ساده ایه، خیلی مهربونه و کلا خیلی آدم خوبیه دیگه. اینا با هم دیگه ازدواج میکنن و خب اما اصلا از زندگیش راضی نبوده و خب این باعث میشه که اما بره به سمت خیانت و یه چیز دیگه هم خریدای خیلی عجیب غریب. تو طول داستان با چند نفر ارتباط برقرار میکنه و در نهایت هم خودش رو میکشه، چون انقدر مثلا همیشه براش پوچ و بی‌معنی و اینا بوده دیگه. و شارل هم آخرای داستان نامه های اما رو اینا رو پیدا میکنه، یعنی تا وقتی که اما زنده بوده متوجه خیانتش نشده بوده. وقتی که اما میمیره این نامه هاشو بدهیاشو اینا رو پیدا میکنه، خیلی افسرده و ناراحت میشه و اونم خودکشی میکنه. و حالا این داستان شاید روایتش به نظر مثلا ساده بیاد، ولی چیزی که متمایزش کرده و چیزی که واقعا مادام بواری کرده، من فکر میکنم در درجه اول نسل فلوبر خیلی قشنگ همه چیزو مطرح کرده. گفتارش به شدت زیباست، هنرمندانه است، واقعا تو اوج نویسندگی رو تو این آدم میبینی. مورد بعدی اینه که خب ما باید بدونیم که این کتاب خب خیلی سال پیش نوشته شده و ما اصلا زیاد راجع به خیانت یک زن صحبت نمی‌کردن اون موقع. رمان به شدت رمان بی‌پرواییه به نظر من واسه زمانه خودش. و خب در کنار همه اینا داره اون جامعه‌ای که در واقع هستش رو کلی نقد میکنه، ارزش‌های جامعه و اینا رو. واسه همین خب خیلی تاثیرگذاره، یکی از تاثیرگذارترین کتابای کلاسیکه فکر میکنم که مال ادبیات فرانسه است و به نظرم برای ادبیات فرانسه هم خیلی شروع خوبیه اگه میخواین. آره اگه میخواین بریم سراغ فرانسه یه انتخاب خوبه. آره خیلی. و یه چیز جالبی هم که راجع به فلوبر میگن اینه که جنس زن رو خیلی خوب میشناسه و اصلا به این معروفه، به خاطر اینکه میگن که شما وقتی که مثلا یه همچین کتاب میخونی اصلا متوجه نمیشی که این رو یک مرد نوشته. آره در حالی که راجع به زن‌ها میگه و مینویسه خیلی عجیبه که یه مرد یه همچین شناختی داشته باشه. آره. در حالی که مثلا ما کتابای دیگه‌ای هم داریم که یه
مرد در واقع نوشته و شخص تصویر زنه و خب میبینیم که خیلی نتونسته در بیاره، حسش ولی این می‌کنی. خیلی کتاب خوبیه. حالا من یه سری تحلیل‌های روانشناختی هم سری نوت‌ها نوشتم براش که کلاً حالا اومدن از لحاظ روانشناختی کتابو بررسی کردن و اینا، که برای اینکه یادم بمونه که کامل بگم اینا رو هم باز میکنم که همشو بتونم بگم. بفرمایید. من خیلی موجی چقدر مؤدب سرم با گوشیم. ناماسته. خب بریم. مورد اول اینه که خب اما همطوری که گفتم یه شخصیتیه که خیلی تو دنیای تخیلی زندگی میکنه، یه جورایی با واقعیت اصلا در ارتباط نیستش. آدمی بوده که حالا مثلا خیلی رمانای عاشقونه میخونده، خیلی رمانای تخیلی و اینا میخونده و این باعث شده که حالا از عشق یه انتظار غیر واقع بینانه ای داره و یه جورایی انگاری با اون واقعیت دیسکانکته. واسه همینم خب نمیتونه اون چیزی که تو زندگیش هست رو بپذیره. یعنی ما حتی میبینیم که یه جاهایی خب اینا بچه دار میشن، یه جاهایی خیلی دوست داره اون نقش مادری رو، یه جاهایی نه، از بچه‌ش هم خوشش نمیاد، طوریه که مثلا این موی دماغ من. کلا مقایسه اون دنیای آرمانی با دنیای واقعیت همیشه یه سری نتایج اینجوری داره دیگه. بله. آره. و حالا این برای این مسئله، برای اینکه این مسئله رو تو خودش ارضا بکنه، رو میاره به رابطه های جدید، اون خریدای بی‌رویه‌ای که گفتم. آره. و هی میخواد این مسئله رو تو خودش حل بکنه دیگه، که خب میدونیم هم حل نمیشه. جبران کنه در اصل جورایی. آره. دقیقا. مسئله بعدی که میشه بهش اشاره کرد اینه که اما با یه جور بحران هویت داره دست و پنجه نرم میکنه. این آدم دقیقا نمیدونه که از روابطش چی میخواد و حتی توی نقش مادر بودنش هم به نظر من باز نتونسته اون هویت رو واسه خودش خیلی حل و فصل بکنه. خب میدونیم که تو چارچوبای سنتی اون زمان نمیگنجه و نمیتونه خودش رو اصلا وفق بده. اون هویت یک پارچه و منسجم رو نمیتونه واسه خودش بسازه، واسه همین هی تصمیم گیری های بعد میکنه، هی نتایج بعدی میگیره، همطوری هی انگاری این دومینو همه چی خراب میشه. و میگم شخصیت یک پارچه نیستش توی این آدم اصلا. و آره این مورد دوم بود. مورد سوم اون احساس بی‌معنایی و پوچیه که خب تجربهش میکنه تو روابطش و خب در نهایت هم به اون منجر میشه که آره خودش از بین میبره و اینا. و حالا ما کلا توی روانشناسی یه رویکردی داریم که معناگراه و میگه که اگه شما بتونی از رویدادها یه معنایی واسه خودت بسازی، خیلی اون احساس افسردگی و بی‌معنایی رو تجربه نمی‌کنی، اون پوچیه رو خیلی تجربه نمی‌کنی، یه جور فلسفه هم میتونه به حساب بیاد و خب میتونی از رویدادهای زندگیت گذر بکنی. اما نمیتونه این حس معنا رو توی زندگی خودش تجربه بکنه. واسه همین خب سیر داستان رو به تباهی میره و ما این تباهی شخصیت رو میبینیم کاملا، هم تو خودش هم تو تصمیماتش. دقیقاً. یعنی هم به خودش آسیب میزنه، هم به دیگران آسیب میزنه. خب مادر خوبی نیست، همسر خوبی نیست و خب اینا همه به خاطر اینه که همش داره با پوچی سر دست و پنجه نرم کنه. مورد دیگرش اینه که ما یه وابستگی عجیب غریبی میبینیم توی اما. وابستگی داره خیلی به دیگران، هیچ وقت خودش واسه خودش کافی نیست. آره از این رابطه به اون رابطه میره و خب همش دنبال اینه که اون نیازهای عاطفیشو ارضا بکنه از این طریق و همیشه باید انگاری یکی باشه که این بتونه اون احساس خوب رو تجربه بکنه و وارد اون فازای افسردگی و اینا نشه. مسئله بعدی که توی داستان فلوبر ما خیلی میتونیم ببینیم اینه که چقدر میاد نشون میده که جامعه توی اون تصمیماتی که اون آدم میگیره مهمه.
خیلی قشنگ جامعه فرانسه اون موقع رو به تصویر میکشه. ارزشایی که هست به شدت مادی‌گرایانه است این ارزشا، دنبال ثروت رفتن، مثلا یه سری چیزا داشتن برای تجربه های بهتر. و خب یه مسئله دیگه هم که وجود داره اینه که خب ما داریم راجبه خیلی سال پیش صحبت میکنیم، کلیشه‌های جنسیتی خیلی زیاد بوده اون موقع. فلوبر این رو هم خیلی نقد میکنه، انتظاراتی که جامعه از یک زن داره، از یک مادر داره، از اینکه با ازدواج انگاری اون آدم تموم میشه یا اگر ازدواج نکنه هویت شکل نمیگیره. همه اینا رو توی درونمایه داستان خیلی قشنگ به تصویر میکشه. و اینکه خب کتاب خیلی سال پیش نوشته شده، کلیشه های جنسیتی رو فلوبر خیلی میاد راجعش صحبت میکنه. اون نقشی که جامعه از یک زن داره، از یک همسر، از یک مادر داره، انگار هویتش خلاصه میشه در مثلا زن بودن، در مادر شدن. و خب با ازدواج تموم میشه اون آدم، یا اگر ازدواج نکنه به یه نحو دیگه تموم میشه. و خب این خیلی قشنگه دیگه که تو ببینی اون جامعه که داری توش زندگی میکنی چقدر اثر داره روی اون آدمی که تو هستی، اون بار روانی که داری، نقش محیط چقدر مهمه و اینا همیشه با هم دیگه رابطه متقابل دارن. ما نمیتونیم مثلا بیایم یه آدم رو بررسی بکنیم و بگیم که این افسردگی داره، این اینو داره، این اونو داره و نقش موقعیت و نقش محیط رو در نظر نگیریم. موقعیت خب همیشه خیلی مهمه، توی تحقیقات هم نشون داده شده که حالا درصدش مهم نیست ولی همیشه اثرگذار بوده، هیچ وقت این صفر نبوده که. آره خلاصه این مسئله رو خیلی راجبش صحبت میکنه. بحث بعدی که راجبش فلوبر حرف میزنه و خب برای من به شخص توی رمانای کلاسیکی که خوندم خیلی جدید بود و کسی خیلی سراغش نرفته بود، نارضایتی جنسیه که اما تو طول ازدواجش تجربه میکنه. اما خیلی به شارل تعلق خاطری نداره و این خب خیلی توی رمانا مطرح نمیشده تا اون زمان از طرف یک زن. دقیقاً کلن اون خیلی آدم ملایم و بی اشتیاقی میدونه، نمیتونه اون آدم توی این اون شور و اشتیاق رو به وجود بیاره. و خب فلوبر اینو نشون میده که چقدر این مسئله میتونه توی حالا اون چیزی که ما بهش میگیم موفقیت یه رابطه زناشویی نقش ایفا بکنه. و کلن حالا راجع به محدودیت‌های جنسی راجع به زن‌ها هم اون موقع صحبت میکنه. کلن محور داستان یک زنه دیگه و خیلی صحبت میکنه راجبش. خلاصه این که اما کلن یه شخصیتیه که یه دنیای انگار غیر واقعی داره، کلیشه های جنسیتی، نقش جامعه، حالا اینکه چرا میره به سمت کارهایی که درست نیست از لحاظ اخلاقی و کلا این دست و پنجه نرم کردن با اون چالش‌های زمان خودش، اینکه اون نارضایتیه رو نمیتونه تو خودش برطرف بکنه، دنبال یه معناه، اینا رو تو طول داستان هی با بالا پایینای داستان هی نشون میده به ما. و خب میگم به نظر من حداقل چیزی که این کتاب داره نثرشه، یعنی حتی اگر که آدم با مفاهیمش حالا خیلی چیز نکنه، ارتباط نگیره، ولی جزء کتابایی که تو باید بخونی به خاطر قلمی که داره و اوج اون هنر نویسندگی فلوبر. پایانش هم البته پایان آره هپی اندینگ نیستش دیگه. من دوست دارم اینو. من کامنتی برای این صحبت ندارم. من نمیدونم هپی اندینگ دوست دارم یا نه، بعضی وقتا دوست دارم بعضی وقتا نه. آره میدونی به داستانم ربط داره به هر حال دیگه. منم هستش خب یه پایانی که دوست داشته باشم، مثلا اپیزود قبلی تو بیگ بنگ اینو گفتیم. آره خیلی میشه یه قسمت بیگ بنگ ببین. ولی خیلی وقتا داستانم حتی اگه مثلا خوب پیش رفته باشه یهو اون پایان خوش باعث میشه که داستانه یه ذره چشم بیفته، حالت غیر واقعی بگیره. برای همین اگه جای خودش باشه، منطقی باشه، واقعا این مسیر به اون پایان بخوره، متناسب باشه، منم اوکی باهاش. ولی وقتی که مثلا واقعی باشه دیگه از این نظر حالا یه وقتی باش حال نمی‌کنم به خاطر اینه. اوکی
اینم از این قسمت و معرفی کتاب دومم راستش هم خیلی طولانی شد. من گفته بودم که 2 کتاب من یکی میگم، ولی یه اشاره میکنم که کتاب دوم چی بوده. اداره جبران عمره که کتاب می‌بینین خیلی کوچکیه ولی مفاهیم خیلی عمیقی داره و وقتی که من اینو خوندم یه تایم خیلی کوتاهی، مثلا فکر کنم 1 ماه اینطورا، من هیچ کتابی نمیتونستم بخونم. واسه همه فکر میکنم پیش اومده باشه این اتفاقی، یه مدتی مثلا نمیتونی اصلا کتاب بخونی و این صحبتات، مثلا نویسنده ها اینو تجربه میکنن که نمیتونن یه تایمی بنویسن اصلا. بعد اینجوری بودش که بابام داشت رو میخوند و تمام کرده بودش و خیلی داشت مثلا نظر مثبتی داشت راجع به کتاب، پیشنهادش داد و اینجوری بودش که به درد موقعیتی که دوچارش شدی میخوره، کوتاه، فکر میکنم بتونی مثلا اینو پیش ببری و همینطوری هم شد و دوستش داشتم و پیشنهادش میدم حتما. یه سنم راجع به موضوعش بگو. آره، اول این تیکه‌ای که پشتش خودش آورده رو میخونم. اینجوریه که میگه موجوداتی فرازمینی در پروژه‌ای به نام لازاروس اطلاعات و جزئیات زندگی افرادی که در کره زمین به شیوه‌های بی‌رحمانه و غیر منصفانه مردن و شایستگی یه پایان متفاوت و بهتر داشتن و جمع‌آوری میکنه، زیر نظر میگیره و بهشون فرصت زندگی دوباره میده. خیلی رمان کم حجم و تکان دهنده چیزیه که اینجا هم آورده و واقعا جالبه دیگه. یه سری کارمندن، شخصیت اصلی جزو این کارمنداست که این اطلاعات در اختیارشونه، بررسی میکنن و اینا، مثلا میبینن که یه شخصیتی مثلا خیلی خوب داشته پیش میرفته، آدم خوبی بوده، تصمیمات خوبی میگرفته، یه دفعه توی اتفاق ناگهانی مثلا فوت میکنه و زندگیش تموم میشه و از نظر اون بررسی‌هایی که کرده شخصیت و زندگیشو، این پایان حقش نبوده. این آدم مثلا باید یه تایم بیشتری بهش داده میشده که بتونه اون کارهایی که شروع کرده بوده رو به اتمام برسونه و اینجور داستانا. برای همین اون رو انتخاب میکنه و بهش فرصت دوباره میدن، برش میگردونن و اون آدم به زندگیش ادامه میده. حالا اتفاقی که میفته اینه که مثلا این کارمندا با این شخصیت حالا مثلا درگیر میشن، در ارتباط هم مثلا کاملا یه جزئی از زندگیشون میشن و اینا و یه قانونی که دارن که اجازه ندارن که علاقه ای صورت بگیره این وسط. و مثلا یه چند تا نمونه‌ای که پیش اومده، این افراد حالا به یه بخش دیگه ای فرستاده میشن که بخش مثلا خیلی سخت‌تریه و اینا، هیچکس داوطلبانه اونجا نمیره، تنبیهشون هستش این اتفاق و داستان اتفاقا انگار یه جوری از اونجا شروع میشه دیگه، که سری مسائلی پیش میاد بین کارمنده اصلی ما که شخصیت اصلیمونه و به اون بخش فرستاده میشه و حالا اتفاقاتی که اونجا میفته، تصمیماتی که اونجا میگیره و تأثیراتی که میذاره. سعی کردم بدون اسپویل ترین حالت ممکن بگم. انتشاراتش هم میگی؟ چون من داشتم سرچ میکردم. آره حتما، برای نشر عاده هست این کتاب و ترجمه محمد قصا اگه اشتباه نکنم، امیدوارم اشتباه نکنم. نویسنده هم که آریل دورفمنه. جلد کتابم که دیدین، انتشارات هم که گفتم. امیدوارم که شما هم خوشتون بیاد. یه مقدار کتاب سنگینیه ولی سخت نیست، کوتاه هم که هست و پایانش متفاوته. خلاصه جزو پیشنهادام بود. کوتاه گفتمش بدون اسپویل، امیدوارم برین سراغش و شما هم لذت ببرین از خوندنش. دیگه بریم که ببندیم اپیزودمون. روز پرماجرایی داشتیم ما، واقعا طولانی هم شد. امیدوارم که حوصله کنید و ببینینش. اینجوری دیگه. اگه تا اینجا ویدیومون رو دیدین ممنون میشیم که سابسکرایبمون بکنین، دیگه اینکه برام کامنت بذارین، حتما شیر بکنین ویدیومون رو، به دوستاتون نشون بدین و تا اپیزود بعدی خداحافظ. اما خوبی؟ خب میشه تا در باز کن اینجوری. اسمو نویسیم. دلیل خوشحالی کی میاد روی صفحه. اینم از من ده. اونم از من. خدا اون از فرمیاره.
فنیر که تو فنی هم میشناختی؟ فنی استاد دانشگاه ما. خب چقدر تو ریچ اوت کرده بودی بهش تو این سالها؟ بلندی های بادگیر رو خیلی دوست دارم اونم و چون خیلی سیاهه. آفرین. و ببین یه نظری منم که خیلی هست، دوست دارم، خیلی دوستش دارم، مثلا اینه اصلا بلندی های بادگیر درباره عشق نیست، درباره نفرته. آره. احساس میکنم قوانین یوتیوب جلوتو گرفته، اگر نه پرخور فیزیکی با هم میکردی. نفس هم یه بیوت هم میتونی بزنی یه آدم خوشحال با تصمیمای درست مثلا. خیلی یه لحظه حس کردم توی دبیرستان آمریکایی هم و یه مینگرل داره. قصه جدیدش رو ساختن. آره راستی یه تیکه هایش هم دیدم، ولی اون خانم یه چیز هم نیست. ریچل مک آدامز نیست. من خیلی ریچل مک آدامز رو دوست دارم. خیلی قشنگ، یعنی یه فیلم بعد این زن نداره ماشون. بله تصویر دوریان گریان داریم در این قسم. میفهمده اینا رو کات میکنی دیگه. عمرن هر چیز جاودانه‌ای، هر چیزی که فنا نمیشه منو ناراحت میکنه. فنانه من مطمئنم لغت نیست. فانی مثلا نه. فنانه چی؟ فتانه. فنانه چه گفتم فنا نمیشه. ببین دیگه گفتی فنانه. اما داره باهاش سر و پنجه. دست و پنجه. آها دست و پنجه. ببین واقعا احساس میکنم اون سکته گرمه که سعید گفته دارم میزن. ساعت 20 دقیقه به 11 شب ما داریم اینجا هلاک بشه. کی میخواد خنک شه دیگه؟ گرما متنفر.